این حال باز گپا از این بچه سرم هست که میگه یک کمک خدا استوار بگی، خواد پوره نشده، چرا تا ما وقت شب بیدار میباشیم. اگر باز یک کمک جاندارتر گپ زدم، باز میگه چای صبح پت از ما خوردی چی خوردی؟ اینا ما ایران مانده میکرد از اینمی چی کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، مانده نباشین. من حفیظ امیری هستم و امروزم آمدیم تا گزارش ویژه شش صبح برای شما تهیه میکنیم. شنبه میشه، یک شنبه میشه، دو شنبه میشه، بالاخره پنج شنبه، باز یک روز رخصتی، باز شنبه در کاروبار. اما من فکر میکنم که اونمو هفته یا شنبه، امو ماه، امو روز او سر جای خود است. میفهمین چی میشه؟ یگانه چیزی که کم میشه عمر ما کم شده میره. از یک طرف بگیم عمر ما دراز شده میره و از طرف دیگه بگیم عمر ما کم شده میره. اما بهتری است که خوش بگذرانیم. 4 نفره که در 4 بغل ما هست، همیشه با پیشانی باز رفتار بکنیم. چی میشه که نهایت این کینه و کدورت و این موضوعاتی که ناراحت کننده است بکشیمش، شکنش کنیم، یک طرف از همه زندگی لذت بکنیم. ما آمدیم کارت نو شما بلد هستین که هر بخشش، هر قسمتش یک نام داره. اما اصل گپ دایی است که همین گزارش های شش صبح نهایت رفیقا و وطندارا پیام میکردن که تصویرم خوب میایه، از کاروبار مردم هم خوب میتونیم پرسان بکنیم و منطقه را ما با درستی میبینیم که دیگه تای ما بیره بار میباشه. اینی قسمت که هستیم چی نام داره؟ همین قسمت تو میفهمی تمیم جان؟ همین قسمت چی نام داره؟ سرکسه میشه نه؟ نه خیر ببینم اون مردم بدال ما رسید. این یگان گپا از صبح وقت که یاد آدم میره. اما بازار پر جمع و جوش کارتینه و همین قسمت سرک سیوم کارتینه است. امروز ببینیم قسمت با کیا است. باور بکنیم امروز ما قدر گشنه شدیم که این دست پای میلرزه. از کاروبار مردم پرسان بکنیم و دیگه ای کسو وقت چی رقم آغاز میکنن، کیها رضایت دارن از کاروبار خود، کیها گله و شکوه دارن در کار. این ما، این شما، این هم سرک سوم کارت شاعرای چشم سفید پیشم از پیپک جوز از خود ما میخوانن، فرق کلشان کدوز، آهنگایشان بشنوه از زمان قیخانوز. پیدا در میان میشه رامین قلندری، بلبل خوشخوان میشه، ای حالت ببینه در عشق داستان میشه. اگر نکات منفیش باشد دل امام نارام میشه. خیر ببینید وطن همینجا، لذت زندگی همینجا. چی کنی خارج بری؟ ریشه ما در خاک و گلدان کسی نیست، هرچی داریم از خود خدای ماست. همه قصه دختر همه دنبال دیگه. حالا من همیشه از کسایی که از بازو فایده خودش، اگر نه دیگه باز خداوند مال میتید، از مالت پرسان میکنه. از دقیقه میاره نگان چکر میبره. دکان دارم اینجا. دکان دارین؟ اوه یعنی از اوه بیشک او والا سر لاسونه و دست کجا هستی تو آدم؟ همین چشمای ما در هر جای میپالم. ما سرگردان پیاما زنگار بردرایی کرد. او بیادر تو پیام زنگ از ایره برای ما گفتی؟ با خیر هستی؟ نگفتی؟ چرا نگفتی؟ زنگ زنیم پیام رایی کردیم برای. بیا اینجا. جور هستی انشاءالله. چرا نگفتی؟ چی کنم؟ خیر بابا چشم پیره.
اینه به خاطر به خودت. خیر باشی جور اگه باش. نه دیگه خب باز میفهمی جور که هر باش. زنگ و پیام شما به ما یک دنیا ارزش داره. خیر باش. قلندری یک بچه بسیار اما تو نرم ملایم. ما بگویم مرا و راجز یا نه؟ قلندری عاجز است دیگه، دایم خاکسار عاجز. قربان سرت. قلندری برای ما یگان شعرهای فلبدها میگفتی نه؟ با حالم برات میگم. حالا میگی؟ خوبش. به شکت است. امروز اینه در کارت نو سر خوردیم. چه صبح خوردیم؟ کارتنا چه صبح نخوردیم؟ خوردیم قلندری میخوره هر صحبتی. میگه فیزیان زنده باشی است یک جوان سنگین، مثلت پیدا نمیشه در کره زمین. از طریق برنامه مردم کردی تعیین، در دل لالای درامین واقعیت که استی شیرین. سخنی رفیق نمیمانم در زمین، عمر از آخر میگذره اجل است در کمین. ایرامین قلندری خدمتگار به دوست ولو، سر که از بد نخور است یک داستان مخصوص که از تاویل نمیگیرد تا پاییت نباشه توست. نی امریکایی هستیم نی اندو نی اروس، سر افغان فدا از خاطر ننگ ناموس. خوب و بد روزگار هرگز نمیشه منوس، به انتفاقی میندازه شیطان که باشه منوس. میگه 100 تا فناله سرش به فریبکار جاسوس، سر نامش نو بکش انسان که باشه چپلوس. چه بینشان فرق از بین بودنه و طاووس، در میدان شیرجنگی جواب ما یک بردوز. شاعرای چشم سفید بشم از پیپک جوز، از خود ما میخوانن فرق کلشان کدوز. آهنگایشان بشنوه از زمان قیخانوز. یاد این بغلم به خیر باش. قربان سرت. قلندری والله امی از امی بطن جامعه میگی هر چیزه. به خیر باش. و قلم به دست هم هستی. یه طور یک چیز هست که اینا تو نیست که مثلا دفتن حتما یک فکر میکنه یک وزن و قافیه و اینایش برابر میکنی بعد از او باز حفظش میکنی. اما باور به خدا که من سواد ندارم. میگه با خبر همی سرخ روی به خبر بیاب است. صوفی زارس پریزگار در زیر لقاب است. جان کندن عذاب گور خیلی در عذاب است. دروغای روسیا را آخرش خراب است. رحمت پروردگار داد به حساب است. دنیا را سیل ببره مرغایی رویاب است. از قدرت‌های تاریخ رستم سهراب است. عاشقای پروردگار جوانمرد قصاب است. در دو انگوش برادر رفته و کی پنهان است. سرمنده فست و فساد قمار و شراب است. سر روی 4 دخترا روی لوج بیجاب است. سر دخترای مقبول همیش انقلاب است. ناک صحتمندی ناک اندراب است. شیرین لبای معشوقه رنگور فاریاب است. دوستای داد خدا را گروه نایاب است. رامین همیش بنواز ظریفای خواب است. باد سر زندگی یادگار چند کتاب است. در شعر شاعری رو استاد تو قاب است. هزار تال اشخار باشم این استاد و قاب است. بخیر باش. قربان سرتم رامی جان. من بسیار زیاد دوست دارم. تا صبح گریان میکنه حریف که بزدل باشه، رسم شعر شاعری در پیشش مشکل باشه، موشه و جشن میشه کدم در محفل باشه، تفرق سر میخوره گسوار در فیل باشه، شاعرها بد میای در راه باطل باشه، صد خطا سر میزنه انسان که جاهل باشه، صدقه هنر میشه و کسی که بدفعل باشه، بدنام ما خاص از مرد که غافل باشه، در سر خود را داره کوک ارچقیل باشه، باران خراب میکنه بام که بیکاگل باشه، مدن بزرگاس یک غرور بخیل باشه، آدمای نصداقت استقبال میل باشه، کد زبان در میتم کمبوت اگه تیل باشه، دنیا را چلل میتم عریف که چندتا باشه، شاعرها یک طرف رامین تنا باشه، شاعر قلندر در کار یک دعا باشه، کل شاعرای پیش ما شاگرد باشه. کما که یاد بگی تو را میگم کامرا را که گرفتی شما را نمیگم میرم میگه دست کار خراب انسان پشیمان میشه، خانه ظلم هم خراب است آخرش ویران میشه، رستم جهان باشه یک روز ناتوان میشه، آخر حقوق ملت از اعلی پرسان میشه، انسان شیر خام خورده ساده و نادان میشه، ذره ذره کارگردش پرسان و جویان میشه، انسانهای منافق از دم شیطان میشه، درد که از دوا گذشته کجا درمان میشه، به اج رفتن مدعی مرکز که انسان میشه، بلوا گفتن ای دوست شیرین که دهان میشه، رقم گری باشه وازم رای دندان میشه، غافل اگر گذره سمگی روان میشه، قلبک اصحاب کف در جنت پاسمان میشه، عمر که آخر رسید انسان ناتوان میشه، یاد فرزندش از او گریزان میشه، نفس که از قالب را باز انسان به جان میشه، 4 متر ململ در جانش از دور یا چوبران میشه، رفته رفته عقوبت زیر خاک پنهان میشه، کارگرد روی دنیای اقرار در زبان میشه، گناهکارا دفتن در دوزخ روان میشه، پدر آزار مادر آزار همیش به چشم گریان میشه، پریزگار شاه خراسخان میشه، سر انسانای خوب خدا مهربان میشه، یا رب چه روزای بعد در افغانستان میشه، تنظیم و تنظیم بازی پیدا در میان میشه، رامین قلندری بلبل خوشخوان میشه، این حالت ببینه در عشق داستان میشه. اگر نکات منفیش باشد دل امام نارام میشه. خیر ببینید. بس است بگویم بس یا دیگه هم بگویم.
میگه یا الهی تو خیر کو از فضلت یا الهی، هزار غافله رفته دیگر پس نمی آید، گذشت عمر جوانی دیگر پس نمی آید. میگه ما چون که غافل نشسته این بزرگان ما رفته، از دور فنا سلسله داران ما رفته، تا وسو خیر کو خصلت شاهان ما رفته، اسکندر و جمشید و سلیمان ما رفته، پیغمبر ما جمله یاران ما رفته، پدر و مادر و فرزند عزیزان ما رفته. میگه ما چون که غافلیم که کوتاه نظریم، دل نور به دنیا که دنیای فانی میگذره، موسمی پیری رسید شاه جوانی میگذره، گر زنده باشی سالا آخر شود تمرد فنا، نیشابان نیگدا به جز یک نام خدا، مسئول دنیا تا وکی. میگه به دنیا دل نبند که غم مردن نمیارزه، تمام عیش دنیا به یک جان کندن نمیارزه. از آن روزی که صیاد اجلیار شوه، ذره ذره گناه به سرت بار شوه. ملکون موج بیاید گر بگیرد نفست، میگر بگیرد نفست چشمی من چار شوه. مسلمانا بیاید و سرت ناله کنه، مردن از امر خدا گریه دو چشوار شوه. میگه تا بریزان به سرش به کفن پیچانده شوه، خاک عالم بر سرت مشت و انبار شوه. زن و فرزند عزیزان خدایا ما بیزار شوه. دو ملائک بیاید بپرسه که ربت کیست دینت کیست کجا زبان، دو لرزه به گفتار شوه. یک چیز بان که دیگه برنامه ما بخیر تو این رقم نمیمانیم. جور باشی. ما روز در خدمتت هستم، سر شب نصف شب صبحکی 11 12 ما در خدمتت هستم. چی کار باره؟ از ما کاربار نمی تو شعر شاعری زی کی تو گپ دیم کایزو گپ دیم کایزو گپ دیم، یک مقصد میگه اینمی از وظیفه از ما نشوی خفه، خدا که برم داده در شعر شاعری است و ما مخته. روزگار چطور؟ روزگار میچله. میگه چیزی که کند خدا عاجز میماند بنده، خدا به تو سپاریدم نشرمانی یا الله. چیزی که خدا داد دمو داریم حقیقت، با عزت باشی رامی جان. حریفا زدیم ما پس لغت. رامی جان بخیر باش. چای خوردی؟ چایم خوردم. مگر یک کار کن، حال دیگه تا که ما بر تو انرژی بیارم. نه گپ نیست. یک کار نه، یک چیز دیگه حالا بیادریز دیگه. اخلاق تو به ما انرژی است کرده. فقط ما چی میکنم؟ ما پیسه انرژی نمیتونم، نه انرژی بخیر مثل از اینکه ما تو شیشتیم رفیقا واره یک جای شیشتیم. بخیر باش جور باش. او تو فکر نکنی که کدام گپ دیگه است. مثل از اینکه ما بر تو باید انرژی میخرید مالیج نیست تا که پیدا کنیم. بخیر باش برو پشت از این گپا نگر دیگه چرت خراب نکن. یک چیز یادگاری، یک چیز یادگاری. بخیر باش چرت خراب نکن. پیسه انرژی است. بخاطر که هر کس همه قبا خب دیگه با هم حداقل اگه انرژی خیر همین بخشش بره بخشش بره از ته دل خیر کم از دیگه پیسه خیلی پشت از کم همین اخلاق تو به ما میلیون است با خدای نه بو بخش زیاد دیگه میام لگی ما شرمندو که دستم دیگه این رقم شعر ما این محبت برات نشان داده میکاره. و خیر باش خدا نگهبانت. شماره ما رو پیشت بگید که ما یگان صبح بچه شماره از این برای ما بدی باش. شماره ما را کرسا زنگ زدیم برای جواب ما را بتگنی قلندری 100 تا شعر برات میگه که بخیر برو قربان سرت. این اولین گپای ما با رامین قلندری بود که نام خدا یک رقم بند به بند اما تو چسبانده میرفت. اینمی هم یک استعداد است نمیشه. برو که امیر از یک جای دیگه گرفت مثال، ولی امیر گفتن از این حفظ کردن از این هم یک دنیا. چی میخواه؟ استعداد میخواه. برای مام دارین کدام گلاس شیر چای یا ما برم؟ نه اگه هست میایم. السلام علیکم. صبح بخیر. صبحتون بخیر. خیر جان جور بخیر. مهربانی اینجا میشینی نمیشه. مزاحم نشدیم. ان شاء خیرتی است بخیر است. همه یه دوستتون دارد تو بیروبار است، یکی از موترتون میشه، یکی از بوسکیل، یکی از کراچی میده، یکی از رکشا. نام خدا دیگه حافظ جان دیگه بیروبار زیاد است. باز به خاطر ما مزاحم نشدیم. اینجا قرار که شش والا گمش کی گپارا نظر مزاحمش چیه؟ ما شما کل ما فکر میکنیم کل ما شما در خانه میشینیم همیشه زندگی میکنیم. اینمی محبت ها را که میبینم باز ما رگام وقت میگن که او بدرم تو نرفتی و ما میگم کجا برم؟ کجا برم؟ محبت همینجا، وطن همینجا، لذت زندگی همینجا. چی کنی خارج بری؟ خارج باور کو که برای من چندین بار حفیظ جان چانس خارج برابر شد. در این طرفم بیا در بالیم که جایی نری. بیا اینجا بیا. اینجا حفیظ جان چندین بار تقریبا 25 سال پیش یا 28 سال پیش برای من چانس خارج برابر شده. یقین که من نرفتم. دیگه جدی برات میگم. همه قصه دختر همه دنبال کنه دیگه.
که گفته که قطعی حفیظ جان میبینید و تلویزیون نمیبینی. امروز از زمان خودش بیشتر. دختر همه ما دالند است. خواهر ما هر جای کس جور باشه. این بار ما که تلفنی تماس گرفتیم از پیشش خودت به خدا یاد کرده. گفت برنامه حفیظ جان میبینی در افغانستان. ما گفتیم حالا اینجا خو یک تلویزیون نازنین داریم به نام تلویزیون آریانا. برنامه حفیظ جان گاهی وقت دمو یک فرصت شده دیدیم حتما. قربانت. همین خواهرای ما که گزارش‌های ما را می‌بینه باز نظریاتشون با ما شریک می‌سازن. مادرایی که در اونجا است. تو مادرایی است که سن و سالشون خیلی بلند است. در اما بستر هستند، در بستر مریضی، اما در مطاقه خود گزارش‌های ما را می‌بینن. و اینمی خودش یک ارزش دادن است. بله بله. قربان کل وطندارای ما چی در اینجا هستند، چی در بیرون هستند. امی که مایت میکنن میبینن امی کلان گپ است. بسیار بسیار. گپ سر خارج آمد، کسایی که در اونجا هستن جور باشن. ممکن بعضی گپای شخصی دارن که ما نمیتونیم ما را بگیم در اینجا زندگی کنن. نه یگان گپا هست. باز در اون نمیخوایم دخالت. اوجه که پیش خودشون باشه. او باشه پیش خود. اونا اوجا جور باشن ما شما دایی. همین کل دنیا را که بگردی بازم به افغانستان نازنین نمیرسه. ما به هوایش. ما به هوا رو بید چی نام خدا اگه به هوایی است. حالا بیادر ما اگه وقت میگم 3 وقت یک وقت میخوریم چی کنیم؟ واقعیت از راست. حال فقر است، بیچارگی است، مکتب پانتون ما اون رقم است. خو حال خو است. اگر خدا از بین هم ببریم است. چاره نیست. چاره نیست. الحمدلله که این آرامی است همیشه شکر است. یا این آرامیش که از بازه دارم میگه بیکاری است خب باز میام مشکلات خدا کنه که حل شود. همین امارات اسلامی رو خدا توفیق بده امید جور کنه دیگه ما شما غم نداره. والا واقعا فعلا آرامی است. ان شاء الله میشه. ان شاء الله میشه. هر چیز با آرامی با ایستادگی پیش میره. ما دیدیم در طول 4 سال یک تفاوت آمده. ان شاء الله همه چیز بخصوص سرکا رو میبینیم. آبادی زیاد سرکا آبادی زیاد شده میره. اینمی یک دل ما را خوش میسازه. خیر ببینید. خداوند وطن ما را تو آباد و آرام داشته باشه. قربانتان بشک. چی یک گپ خوبه گفتی. عالی دیره این شیر این خود دیگه براتر مهمان نوازی مردم افغانستان رو ندیدی؟ حالا چطور جشته بوده قسم کرده کاریگر کیست؟ رفتگر کیست؟ هیچ کل ما کاریگر است. رفتگر ما تو شیر آوردی بیا که تشکری کنیم از بیا عبدالباقی بیا دمی بغل بغل ما باشه تو بته اول دسته بسیار زیاد تشکر بخیر طاقت بخیر قربان سرت این رفتگر است نه یا ماندگر نه ما ماندگر است ماندگر است نه بیشتر که گفتم مازی بازی هستیم او بشک والا خیلی دیره میکنین دیگه صحبت جای است تا 10 بجه 9 بجه دیره است اینطور باز هر کی میره طرف کار و بار خود دیرگه که تان دیره این حال گپ دایی است که در خارج تا که یک دو تا افغان ما نباشه یک جای بشینن این رقم شیشتن ما شما در بیرون میتونیم این رقم صمیمیت هست نه این صمیمیت در خارج هرگز نیست ما پاکستان رفتیم ایران نه ما چندین سال در پاکستان تیر کردیم یک منطقه پاکستان است به نام چترال زیبا است زیباییش به خودشان به ما همینجا زیباست بشک 4 سال من اونجا تیر کردم شما باور کنید که من 4 سال بعد آمدم زمانی که من از ترخم این طرف تیر شدم یک قسم در دلم من تو خوسته پیدا شد همین دشتای ترخم که دیدم در دلم من تو گفتم صدقه همین خارای خوش کردم صدقه همین سنگای همین دشتای خوش کردم هیچ جای دنیا به همین سنگای خوش که وطن خودمون نمیرسه دیگه همین خارای خوش کردیم یقین دو حفیظیان اشکای من تو کم سر کرد دلم قصه کرد اشکایم سر کرد بعد از 4 سال بعد که آمدم گفتم نه هیچ جای دنیا به وطنت نمیرسه همینطور فراتر ما در خارج پیدا کردم میتونه بچهای ما که هست ولی اگه ببینیش نمیبینی نموش که تعریف کردی تو مرا که تاوش بتم مهربانی این نان خوراک ما شما تا دیگه نه ما با ما وطن دارم هست رفت بالا همین رو زیرا میکنه وطندار هستیم قومی هم هستیم در وطن گویی بین ما یک صمیمیت هست دیگه همیشه صمیمیت تان پایدار نگید لقمه دارستون به نزاکتی بهتر از لقمه بیایی به نزاکتی نشه نه خدا نکنه چای صبح است چای صبح است مهمان است اینجا مهمان برنامه این تو بر پراته برن شیش چای برن دیگه چی میخوایی؟ میخوایی کدام چیز دیگه؟ کامرامین نازنین چای نمیخوره؟ چی چای است؟ کامرامین نازنین چای نمیخوره؟ دیره طبیعه میخوره باز برای میخوره نه بعد از ما
دگامش که خوب گشنه شوه این چیزا را که میبینه اشتیاقش دگام زیاد شوه او همیار 4-5 گلاس در خانه خوردم. بازور مربا را بانش که از پشت بوتل بلیسه یک دو تا دگام بگم گفتم مربا که دارم یخ کنه گرم. مربا را از پشت بوتل بلیسه یا عسل یاد گرفتی؟ همون کارا بکن باز خوب میشه. نه بر از گام شیرا با خدا پرستان افزان دیده بود که اینم از اندازه به اندازه این جدی برات میگم میفهم با خدا شما بجور است با خدا این درمان دون در تلویزیون میدیدم در درمان تو خدا امی افزان کجا در سر راه ما میاری که ما هم تو یک بغل کشی نازنین که تزمین نازنین کنیم خدایی که اینجا که گفتی که ما در نهای هشتم هستیم گفتم والله تو یک با استعداد بچه کی بود که سعی کردم گفتم ما ایره در کجا میپالید داستان می‌بالین در زمین قربان محمد بسیار زیاد تشکر قربانت جمعتان جمع تشکر از شیرچای عزیز برادر بخیر باشی سلامت باشی بسیار خوشحال شدم بزرگی بخیر باشی ما هم چنان قربان محمدتان تو دیگه برو اون مربا را بلیز از پشتش چیز باز ما تو هست بخیر هستی؟ سرت خوب است؟ کمره روشن است؟ نام چیست؟ یما جان چطور هستی؟ الله شکر خداست. رقم بشیم از چای صبح نخوردی؟ چای صبح شکر خوردیم همین طرف مکتب روان هستیم. خب نه مکتب میری؟ بارچه را گرفتید؟ جان دل ما جمع باشه لکه جمع کور کدام گله به او نداده باشه نه تا فعلا خو ندادیم. ایده سال آخر بتون چند است؟ 12 اوه سال آخرته؟ جان بیشک کدام رشته را دمی ذهنه که تا از کبور را بخوانی بخیر؟ حقوق جان والا خوب رشته است حال خود ده حکومت حقوق چی نمیشه دیگه پیش نمیره یک بیادر کلانم هست اون مستریش هم هفته دیگه گره بیکاره فعلا در این دکان سیمسوری کار میکنه خب جگرخون نباش یک کمکی طرفتر بیا گوشتر که اما راه واز باشه یک چیز است خب یک مشکلی که همیشه ما اون مشکل سرجگب زدیم این که بسیاری از وطندارای ما که مثلا یک رشته را خواندن از ناگزیری باز یک کار دیگر را گرفتن به خاطر روزگارشان. من فعلا در میاجی بادام خیاطی خیاطی کار میکنم. خوب میکنی؟ خیاطی کار میکنم هم درس میکنم. کارو نیک میکنی، کم درس میخونی هم کار میکنی. من تا این به این معنا نیست که مثلا یک کس یک رشته را خواند باز دیگه باید تمور پیش ببره. خب بعضی وقت خلاف رشته هم کار میکنه نه یگان تا میگه که نخوانیم و درد نمیخوره یا در این وقت کاربرد نداره نه امروز نشد فردا میشه کسی خو از مغز و کله او را گرفته نمیتونه نه یعنی بهتری است که بخوانیم ولی داشته آید به کار آید یک روز خو میشه هر گپ کلانا را سم کس به یاد بگیر در سر تاق شبانش هر وقت به درد خورد پس پوینش به کارش پیجی خب امور خو از ناگزیری میگه ولی ای که مثلا یک رشته را بخوانی و باز عاجل برات کار پیدا شه این دیگه مزه میده این مزه که باشه که باشه حالی که مساعد نیست دیگه نمیشه بیا خیر باشه ان شاء الله که بخیر یک روز ببینیم که از حقوق فارغ شدی با زمین مصاحبه هم ببینیم ان شاء الله صحیح است بسیار تشکر خوشحال شدم عزیزان با عزت باشی با امان خدا سلام علیکم خوب هستی صحتمند هستم صبح بخیر صبح شما بخیر خوب تر تازه هستی والله شما بخیر شاور گرفتگی شما صبح که وقت از لغات بله خب کجا روان هستی والله ما از فعلا از کورس اومدیم از کورس چی میخوانیم کورس انگلیسی است انگلیسی میخوانیم انگلیسی خب حال امی کورسای انگلیسی چطور است مزهش ما که یک وقت میخواندیم خب وقت بسیار کش داشت یاد گرفتن هم سخت بود حالا برام بگو که مزه مانده نمانده والا فعلا مزه مانده که کسی که بخونه فعلا مزه مانده که بعضی حالا درسش هم نیست وقتایش هم نیست دیگه حالا فعلا مزهش هست ولی مزهش هست خودت چی تا کدام کتاب خواندی کدام از ما دیگه سولوشن از کتاب پنجم است در پنجم پیش بود کدام رشته هم خواندی در پالیش کورس ها رو تعقیب میکنی یا نه
از ما دیگه رشته نرسنگ است، نرسنگ دارداری است. خیلی دیگه برای خودت بیخی ضرور است. بله ها، با ما ضرور است که توان که انگلیسی بخونیم. دیگه. انگلیسی باید فوق العاده باشه. باز در طب بیخی در طب بله ها، در طب مهم است انگلیسی. هر گوشش که باشی باید انگلیسی فوق العاده انگلیسی باشه. فوق العاده باشه. بله. بخیر باشی. بله. خوشحال شدم. بخیر باشید. خوشحال ما شدم. همچنین یک موفق عکس باشی. باز میگیریم. هزار دفعه ما در خدمت هستم. بخیر باشی. من اینجا زیاد گپا دارم، اینیم بیادرم گپایش بگیریم. خوب هستی؟ چال داری برای؟ جان جور است. خانه خیرتی است انشالله. بخیر دیدم. بخیر آمدی طرف کارتینا. جور خواست انشالله. منطقه آمده مالچ کس نیست. هنوزم بعضی کراچی ها بسته است، کسی نامده. اینجا نمیفهم که چند بجه مردم در کار میان. اینجا خود تفیز جان است، طرفای 9 بجه و 9 بجه تا 10 بجه را دکاندارا کراچوانا کل می. اصل بازار پشت سر است که دکاندارا سو وقت می. او طرف پشت مارکت بله. نو وقت می. و نو وقت تر می. دکاندارا خو یک چیزی کلان که آمد دگیرشان با بله، صبح تا بله. 10 بجه خراب. بله دیگه تا نو وقت می باشه اینجا در کارتینا. از طرف شب. از طرف شب تا نو وقت می باشه، اون خاطر دیگه صبح نو وقت تر می دکان. جور خواست انشالله. قربان سرت. بخیر دیدیم تا. قربانت امی یک چیز هست خو قناعت که باشه خوب چیز است. خوب چیز است بله، قناعت. حالی من دمی گزارش ها این که میگردم پرسان میکنم که امی چطور از قناعت داری نداری. اما کسی که روز 500 فایده میکنه وام میگه کار خراب است. اون کسی که روز 100 روپیه در فایده میکنه وام میگه کار خراب است. این یک مثال دادم. اما من نمیفهم که باز کدام رقمش صحیح است یا صحیح باشه. والا تر از خود که حفیظ جان کارگر باشه، کارگر با 150 روپیه قناعت داره. او که بگه من روزی 1000 پوند پیدا کنم که قناعت نداشته باشه، خدا نور نمیته. اما که 100 روپیه بت آدم او را خداوند دیگه در کار بارش برکت میندازه، قناعت میکنه، حوصله داره، زحمت میکشه. دیگه تر از که هست مردم ها فرق میکنه، قناعت هم میکنن نمیکنن. دیگه بازار از کار و بار زندگی است. هرچی باز از جانب الله باشه. بیشک. تو تجارای ماست که در روز 100 لک فایده میکنه. بله 100% این گپ صحیح است. مگر یک چیز هست من باز میگم. من میگم که هر قدر که پروردگار پیسه زیاد برات میده، من فکر میکنم که همین شرایط سوال و جواب باز در دنیا زیادتر میشه. زیادتر میشه. نمیشه؟ همینطور است. دیگه خداوند مال میتید، از مالت پرسان میکنه، از چی کردی؟ چی چقدر صدقه دادی؟ چقدر دادی ندادی. چقدر به خود مصرف کردی؟ بله غریبا و مسکینا فقیرا دیگه یا پرسان میشه دیگه سوال و جواب در روز آخرت. میگم نه زیاد باشه نه کم. هم کمی روزگار بشه. بله بگم سرشار بگم. بله اگه او زیاد هم شه بازو یک گپ دیگه هم داره. باز دیگه خود او به تعلق خود انسان داره. بیشک. چیز کار خدمت باشه، چای نخوردی دکان است. بریم برات یک گلاس چای. نکردی تا بالا. دکان آواز کردیم آمدم اینجا ذره کار داشتم. کارم خلاص کردم. خوشحال باشی. خدمت بسیار دادم. تشکر. السلام علیکم. صبح بخیر. خوب هستین؟ بخیر هستید؟ من ایران تماشایت میکردم. خب شیراز. از ایران آمدی؟ یک مشتم. در شیراز بودی؟ شیراز. چند سال در ایران بودی در شیراز؟ 9 سال بودم. 9 سال. 9 سال بودم. یک 20 روز اینجا آمدم. بعد 20 روز هم دیگه حالا کابل خانه اجاره کردم، همینجا نشستم. خودت تماشا می‌کنی، خوشحال شدم. بسیار خوش شدم. شکر که در وطن هستی. دست دام نره. در شیراز افغانای ما زیاد بودن. شیراز هم زیاد بودن، ولی رد مرز کردن. گفتم باید بریم افغانستان دیگه. ما قبل از که رد مرز کنیم دیگه خود تحویل مأمور دادیم اومدیم افغانستان. یک چیز دیگر رو هم بگو. حالا من همیشه از کسایی که از ایران میان همین گپای ما تکراری نشه. چرا؟ خیر بخشش ما بشه. خواهش میکنم. چرا کمی فکرت تیت شد؟ یه لحظه گوشیم دادم دست کسی ناشناس. آفای متوجه باش و بداری گوشیت برای کس داده بودی که بگی برای ویدیو بگی؟ بله خب حالا تلفن تا گرفتی نگرفتی؟ گرفتم. او بدر حالا اینا ما مجبور دیگه برای تو یک تلفن میخریدیم. تاوان نیست، سر ما حق داری. دست دارم. خب من تا ماشین نه خب ما مجبور هستم که ما همین آدمای گنگس گل هم متوجه بسازم. فکرش طرف ما میشه نزدیک موتر زده بود. گپ سر از است که متوجه باش که یک آدم ناشناس تلفن تا برای خاطر که یک دو دقیقه قدمه گپ بزنی دیگه جگر خونی شه. خدا کنه که خوب شد که تو نشد. خوش. برای یک لحظه ما رو خطا کردی. یک گپ دیگه رو ما بگو. در ایران روز چند پیدا میکنی؟ ایران روزی 1 میلیون کار
1 میلیون چند میشه؟ 1 میلیون شم چند الان پیسه میشه؟ 700 درهم میشه. چند پیسه میشه؟ 700 درهم اینجا میشه. اینجا مثلا آمدم من 5 روز رفتم سر کار دیگه بخیر روزمره اینجا 350 درهم. دیگه روزش اینجا کم میشه. اما مال باز خرج ارزشش زیاد. زیاد است. بازم که در وطن قربان هستی. وطن بشم. اما هر جا میریم از کنار سربازا مامورا رد میشه یکی نمیگه کجا میری. من هر طرف دل میرم جمع خودم است. جوز جان هستم. آه. ولی کابل من زندگی کردم این پاسپورت تذکره من گرفتم حالا برم پاسپورت من میگیرم. پس تصمیم داری بری؟ نه حالا هم تو پاسپورت گرفتم باشه، کار می. یکم وقت شاید کارم. صحیح. این خوب است. حالا که این پلیسای ما را میبینی دلت جمع است. اگر اونجا میبود جا که میرم دلم است که پلیسا بگه کجا میری یک گپ نمیزنم. از بس که با مو سیستم موجه در ذهنت سیستم مانده. همین برابر نگاه میکنم از ترس مامورا اینجا که میایم مثلا یک دانه پلیس نمیاد تو کجا میری. به شکل است. خوشحال شدم شکر حافظ جان. همچنان چای خوردی نخوردی چیزی خوردم، میخوری؟ نه، دست. مقصد بفرما خدمت ما در حافظ خدمت جان. است. خیلی خوشحال شدم. تشکر. السلام با عزت باشی. بیا که منتظرم هستی بیا خیر. باش که من اینجا گپای داشتم خب گپای مال باز یادم نرفت. سر خوب است. بخیر است. چی الله چقدر خوشگل لباس پوشیدی شاهزاده. چقدر مقبول است ماشاءالله. قربان نظرت. منتظر ما به خاطر چی بودی؟ والا میتونه اگر گزارشات میبینیم در تیک تاک فیسبوک چنل ها میبینیم و همون خاطر طرف کار آمدم دیدم رفتم دکان پس آمدم گفتم یک پیر لالا پیزا ببینم قربان سرت. در باغ شیرین است لالا پیز طرف کار یعنی دکان آواز کردی. دکان والا است اونجا منشی است دیگه ها. باز پس تسلیمش کردی آمدی. ها دیگه رفتم اونجا دکان اصلا از کسی دیگه است من درش کار میکنم. او بیادر از خودت هستم پیسه که میتم اونجا از خودت هست. خدا دیگه هر جایی که میگه باشه فعلا از خودت دیگه. قربانت. چند بجه دکان باز میکنی؟ دکان دیگه 8:30 بجه باز میکنیم دیگه. باز دیگه کار خود شروع باز میکنیم. بازارا چند بجه شروع میشه دیگه؟ بازارا دیگه می تایم 9:30 دا دیگه شروع میشه دیگه باز دیگه تا این اذانای شام دیگه باز بازارا یعنی بازار است. باز شکر است خوب است شکر. از ماش صحیح میته؟ خوب است ها شکر ماش صحیح میته؟ خوب است گزارا میشه مقصد گزارشه. بخیر باش خوشحال شدم عزیزم. خدمت والا با عزت باش. دکان نزدیک است بسیار تشکر. اینی سرک سوم این بازار و اینجا یک زمان ما گزارش داشتم که بسیار بی‌نظمی بود. اما حالا شکر خدا نظم است. اگر کراچی است اگر کمپل فروشی است هر چی است اونجا یک باشین باز میبینیم ما شما صحیح گپ دایست که از یک طرف خب بیکاری زیاد است از طرف دیگه رفیقا و وطندارا یک 2000 3000 4000 بیا این پالی مستر چو بیا کالتور موتر نزنم 2000 3000 4000 سرمایه می باشه با اونمون میاین نمیجه روز خودم میچرانه یک چیزی که کار میکنن و یک چهارپای و یک 4 دانه نان اقوال پیدا میکنن به طرف خانه خود میبرن اما نظم اینجا مرا خوشم آمد اونجا شیر و پراته است اونجا اونو برنج بیریانی است این طرفش جوس اینجا هم کمپل فروشی یعنی هر کسی که با یک امید میبره دیگه یک چیزی هم نیست که نباشه اون تا نظم اینجا خوب است نسبت به سابق که من امروز دیدم صبح بخیر خوب است اینجا نام چیست عمران چی میکنی چی مفروشی خلطه فروشی چی کردی از صبح تا بالا کار نکنی روز چند تا خلطه سودا میکنی 10 تا 15 تا خب چند تا میاری همون 10 15 دانه را کلش سودا میکنی خب دانه چند دانه 3 روپه بر ما میه دانه 3 روپه خب چند سودا میکنی 10 روپه 7 روپه میمونه در یک تایش 10 دانهش سودا کنی 7 روپه فایده بان 70 روپه 70 روپه فایده میشه در روزه کلش سودا کنی دیگه اگه نکنی باز فایده نمیمونه خب چای صبح خوردی؟ ما؟ نه خب خانه تان کجاست؟ سرک نو کجا؟ سرک نو کارتی نو؟ خب حالی یک چیز دیگر دارم بگو مکتب میری؟ مکتب در خانه چند نفر هستی؟ خانه 5 کی کار میکنه؟ ما تنها خودت؟ بیادر پدر یا کار نمیکنه؟ نه ها؟ خب حالا چای صبح بتیم یا پیسه کدام میشه؟ چای صبح بتیم یا پیسه؟ هر کدام کاری ها؟ کدام نه تو بگو نه تو بگو بدل تو باشه
نه 10,000 نه؟ خب 10 دانه را که سودا امین روز چند دانه بودی؟ امروز 6 6 تا بودی؟ یعنی من پیسه فایده 10 دانه را میتونم صحیح است؟ قبول است؟ مگر باز امروز برو خانه را یا می باشی؟ نه میرم خانه قبول است؟ ها؟ برو امروز یک خواب کن صحیح است؟ یعنی 10 دانه که گفتیم 10 دانه را میتونم صحیح است؟ یعنی دیگه پیسه هم ندارم دیدی؟ یعنی من قصد دیدی صحیح است؟ برو دیگه بخیر باشی برو خداحافظ جور است بخیر است جان جور است بخیر است خیرتی است انشالله شما خوب هستین بخیر هستین خیرتی است انشالله چی گپاست شکر خیر همین بازار بسیار نظمش خوبش شده اگه همین کراچی هم از اینجا استارت میکنن نسبت به پیش هم سرک باز است هم کار و بار از یا شوه نور الا نور نه نور خوب نشده خوب شده بسیار خوب شده بسیار شما خانه میجاست بله میجاست بیاین دی بازار یگان یگان وقت میاییم برو خوب است که میایین یگان زره پیسه بیار بده به کراچی ها به دکان ها یا خیلی چی کنن میاری یگان از پیسه چرا حالا ما تو نبیم همیار پیسه نتیم خیلی چی میکنن نمیشه بالکل از سر موتی بخیر باشین صحتت خوب است بخیر است جان جور است خیرتی است همین از خودت است من کارگر هستم اینجا. خب کارگر هستی بله. پیسه خو میتا بله. یا مفت کار میکنی نه پیسه خو میتا. چند رقم جوز داری همینجا؟ همینجا 4 رقم. 4 رقم؟ بله. خب ولی جوز خورا تا بال نامده یا صبح کی وقت آمده؟ نه تانوز وقت هستم من بخیر. تانوز وقت است. بله. چند تا کارگر داره این کراچی؟ 2 نفر. چند ماش میتا؟ 2.5 ساعت. روزه؟ بله. یعنی 500 تنها از 2 نفر میشه. 2 نفر 500. خودش که به او فایده میمونه او. خود اگه معلوم است دیگه. یعنی یک کراچی 2 تا کارگر داره روز 2.5 ساعت میتش. خانه هم آدم آباد که کراچی از همون خانه شما. همین 2.5 ساعت را پر کی میتا؟ هیچ چیز نمیده. ولی اگه بیادر خود ترک دی بده برسم. او نزونمو آدم باید سپاسگزار باشی. صحیح است. قربان بیا یگان بخشی مخشیره کیسو گرفتی خب بازو سرش اضافه میشه. خوب اضافه است دیگه. قربان سرت. شکر که می کار است که روز 2.5 ساعت تنها یک نفر شما. سرزی که ما اینجا با 2.5 ساعت کار میکنم از دیگه من کار اینجا خوب است. خیر ببینی خیر ببینی. شما روز ما وطن خودم از شکر میکشیم سرت این صدقه آدم فهمیده. با می 2.5 ساعت قناعت هم داری؟ الحمدلله. شکر. در کارتان برکت خوش باشید. اینو بده 2 تا کارگر داره 2.5 ساعت 500 تا تنها در یک روز او را میته. که دیگه چی میمونه؟ فایده خودش. بازو فایده خودش. اگر نه دیگه باز از این به اون طرفش خوب است. حافظ جان شوق دیدارت داشتیم کارت نو گیرت کردیم. بیا که یک ذره گوشه استاد شیم حال ما تو یک بغل کشیام میکنیم ولی این بایسکل هم گرفتم هیچ مرا کس نگفت که بیده کشیام میبریم از خودت هست حافظ جان. خیر استی صد خوبه اتو راست مرا که اگه وقت میگه ما آمدیم به خاطر دیدار خودت دیدار کس یک طرفه نیست ولی ما خیلی به خاطر کی آمدیم به خاطر شما آمدیم به خاطر ما آمده بله قربان سر سلام جور هستی بخیر شما خوب است بخیر هستی تان جور است دیگه خوب هستی خوب هستیم حافظ جان خدا که تان خوب هستین بخیر باشی ساعت تیره زنده باشی سلام بادا شما خوب هستین بخیر هستین خب اینا بگو که چی به گفتن داری اوجد والا با گفتن همی دارم که همی دولت ما خوب شوه همی کار زیاد شوه جوانای ما زیادترش بیکار است تابلت خور شده از زیکپ میخورن اما کدام کار برای ما نیست که ما بکنیم در این حالت برای ما یک کار پیش بیاید که از می چیزای مرداری جمع شه یک کمک که طرف استاشه نه که تصویر تا خوب بیاد خب کار نیست جوانای ما دیگر راه رفت دیگر راه رفته راههای بد رفته یکی دوزی میگنه یکی تابلت فروشی میگنه یکی شراب میفروشه بیایم یک چیز دیگر رو بگیم خب صادقانه همین هر چیز در دست خود انسان است 100% حافظ جان صحیح است نه بله در دست خود انسان است که آدم باید خودش نگاه کنه عمل نداشته باشه والا در روزگار آمده همین سختی های جوانای ما را که میبینیم از رنج و پریشانی دیگه و دیگه دستشان به می کارا میخوره حافظ جان من گفتم هر چی در دست خود انسان است آدم باید سر خود کوشش بکنه که عمل نداشته باشه بسیار زیاد تشکر پیام تشکر بسیار تشکر خوش باشین سلام خوب هستی بخیر هستی جان جور است خوشحال شدم از دیدن
همچنان والا خیلی مشتاق دارت بودیم کو به کو نمیرسم اگر آدم به آدم میرسم. خیلی دوست دارم لالافیز به خدا اینه. والله اینو میال ما وزن گرفتم. با خدا بچه هستی لالافیز که می بسته افغانستان می خارج از کشور داخلش کشور همه کی دوست داره. والله همین قدر تعریف تکون اگر حق نزنید. میزنید نه ما را خیلی میال عرق زد. با خدا لالافیز دولت در می صفحات مجازی می دفع صفحات فیسبوک میبینیم خیلی ازت خوش هستم. اگر قربان سر درس میخوانی؟ ان شاء الله درس میخوانی. چی میخوانی؟ من اینجا مدرسه آمده بودم سرکسه کارتینه. اینجا مدرسه درس خواندم امتحان بود امتحان دادیم بخیر برآمدیم از مدرسه بیرون شدیم. به شک اینمی کل شک محبت است یک وطندارای ما استاد میشن گپای ما رو گوش میکنن. یکی دوم همین جوانای ما رو که میگم درس میخوانیم این رشته را میخوانیم ما چاق میشم با خدا وزن میگیرم. باز یک طرف دیگه پس جگرخون میشم که یعنی جذب نیست که مثلا فارغ شوند در رشته خود کار بکنن. پس ما شما جگرخون میشیم در این قسمت. اما یک روز خود قلم میرسه که پروردگار کل چیز میبینه یک وضعیت شوه که در رشته خود کار کنن که باز همون مزام بده و ما هم خوش شویم که اینا برو جوانای وطن ما درس خواندن بالاخره یک چیز به زندگی خود ساختن در رشته خود کار میکنن. بسیار خوشم از کارت. با عزت باشید. چیزام خدمت از بر من. بریم با امان خدا. این بایسکل از کی بود؟ سلام. رو بدر لگا ایره ما میبردیم پیش خبر نمیشید. خدای سرت پیش مشکل نیست. خوشحال شدم. بریم با امان خدا. خیر باشی. اینا هنوزم بعض کسا خو میزنن. هنوزم نامدن. منتها یک تعداد دیگه که باز زحمت کش است اینی رقم میایه پیرانای مقبوله دانه دانه رای کوک بندکا کوت بند ما کوک بند در جایکایش میمانه تا که خریدارش بیایه. مگر باز یک چیزی که زیاد در چشم میخوره میفهمین چی است؟ همین رنگای روشن. من اون وقت میگم همین لباس خریدن ما کار بسیار سخت است ولی او بچه فکر میکنم که از ما که از خانما سخت است نه؟ چون چند رنگ مکس شده در یک پیران. اگر ما بریم به خانما لباس بخریم شاید هیچ خریدن نتونیم. میتونیم چون همین انتخاب همین چی میگن مچنگ رنگا سلیقه خاص داره. باز رنگایی که اینی رقم روشن باشه بسیار زیاد دیگه باز کش میکنه. این نظر ما دیگه اونها رو نمیفهم که چی رقم است که منتها سخت است. باش که بازار رو سعی کنیم که کیا آمده و کیا نامده. سلام علیکم. چی حال داری بادار؟ صبح بخیر. صبح بخیر. صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ سلام علیکم. صحت شما خوب است؟ بخیر هستی؟ صبح بخیر آغاز کردیم. بیا که همی هفته همی حالا رقای مرا سر داد. امروز گرمی بود. گرمی؟ چند درجه است؟ والا درجه امروز بالا رفت. امروز کار کردیم مرقا را سر داد و میدونیم که گرمی شده امروز کم باد. یکی عرق گرمی است یکی عرق کار. عرق کار و عرق گرمی نمیده. بیای اینی طرف که میگه اینی طرف تر میم. حالا مقصه فیلم پوری از دیگه نه خوی بچه یک دفعه ایسو ما را میدوانه یک دفعه اوسو. چی بگویم که تازی؟ کمانده از موزه خیر. هر چی که مو بگویم. باز یگان وقت دقیقه گپش هم نیست. دیگه برو دیگه هر چی که میگی. بازار توستی هر چی هم رو کنی. شوخی میکنم. همین دیروز ما هوا را چک کردیم 34 درجه بود. 34 درجه بود. بسیار گرمی بود. دمی داخل محترم که میشتی سر تک فشارک میامد. امروز شاید 36 درجه. کم گرمی زیاد. شما چند بجه آمدین امروز کار؟ ما امروز هفتونیم دیگه دکان واس هفتونیم دکان واس کردیم. فعلا تا مال ما یا خلاص چیندیم خلاص. اینجا خوب یک بازار لباس زنانه است. هم تکاس و اینی سیستم هنوزم مانده. این سیستم هیچ وقت نخواد از بینم بره. این خواست دیگه. این که نباشه باز کی میشه کار پیش نمیره. نمیره. که بفهمه که اینجا دکان از دیگه هر چیز معلوم میشه که نباشه کی هم تو یک نفر تیر میشه میره پشت کار خود. چند تا دکان باشه اینجا. این بالا هم هست نی مارکت ها. منزل تا آخر کلش دکان گدام.
پرده هر چیز است. چند تا دکان باشه اینجا؟ از 10,000 هم بالا شاید باشه در این دکان. زیاد دکان است. بلند منزلا این پایانایش ما میبینیم در بالا نرفتیم. انو یک زیاد دکان است که حساب کنی بیخی دیگه به حد است، اما کار درک نداره. ضعیف است. کار ضعیف است. اگه وقت بیای یا نه وقت بیای ضعیف است. اگه صبح وقت هم بیای اونم کار 12 بجه شروع میشه، اگه دیگر هم میونم دسلاف 12 11 بجه از کار اونم وقت. کش کار باز از طرف دیگره. همون 11 بجه تا 2 3 بجه از بعد از دیگه چیزی نیست. حال بازارا نسبتا ضعیف شده دیگه. بیا خیر باشه. همین تکای زنانه و مردانه فعلا از کجا میاد این بازار؟ حالا فعلا عموما کلش از چین است دیگه، بازار حالا چین است، اما هر چیز واردات هر چیز از چین است، به خاطر از اینکه هم ارزان جور میشه هم خوبی جور میشه نسبت به دیگه جای از چین مالش خوبتر است. این خوب ما میگن بازار مال کره و یا نیست، کلش اونم بود چین است. دو مال دبی یا بود اما وا قیمت اون یا چین که از ارزان تمام میشه. اون فایدهش است، از اون چین تجارا میرن هر کی مال هم بسیار میاد زود تا میرسه، از دیگه جای تا میری مالش هم قیمت زود هم نمیرسه، از چین مالش هم زود میرسه، خوبش هم از مالش هم. و یک ذره یک نامش تو چیز هست نه در بین اون خود تجارای ما خراب کرده، خب مجبور میشه و بیچاره اگه ما تکی خوبیشه بیاره باید قیمت تمام شه و باز اگه نبیاری میگه والا این قیمت است کس نمیخره، اون مجبور میشه که با نظر به واسه مردم امور جور کنه، اگه جور نکنه هم نمیشه. باز جگرام زیاده. جگره خب بیخی دیگه اون جگره کلا ریش سفید کرده. باز کد خانما خب اتر هم نیست که مثلا کلا گیره بگویم جگره میکنه کلا گیره بگویم جگره نمیکنه. خب جگره کردن خب اونم یک گپ هم داره نه میگه سنت است نه. حکم باید در 3 دکان 4 دکان باید بگردید طریق سنت از جگره کنی تا که باز آخر در یک جای بگیری. حالا از بیرون از افغانستان گفتی کاش که از وطن هم یک فابریکه می داشتیم که میگفتی این از فلانی جای میاد. ان شاء الله فعال شده فابریکه پل خمری است، تک فعال شده کارا سرش روان. فابریکه از جور شد ان شاء الله کتان کلش زمین. چقدر وقت میشه؟ زیاد وقت شده 2 سال 1.5 سال شده فعال شده کاراش نو روان است که تولیداتش شروع میشه. این اصلا سرازی باید کار شوند تا ما بگوییم نه با تصویر بکشیم که مردم ما بفهمن که داخل خاص پل خمری و تک چرا رقم تک است کمک بر ما بگه که ما زیاتر می تکای کتان حال وارداتش است به خاطر که دیگه ماشیناش نیست فعلا اینو کتان وارداتش از دیگه چیز نیست. نو کم شروع شده ان شاء الله که اگه او شروع شود بازار چین دیگه از کتان بخی استفاده یعنی در بازار نامده تا نوز فعلا نو ماشینا و یاش کلش کارش خلاص شده. یعنی من میگم که اگه میامد خب من میدیدم این حالا ما باید زیر تعقیب بکنم خیر ببینی که برای ما یک سوژه خوب دادی که ما باز تعقیب کنم برم ببینیم که اگه میاد در بازار که مردم ما رو تشویق کنم که از خود ما رو به خاطر از این میال اگه او جور شود نسبت به مال چینی ارزان هم تمام میشه خوبم تمام میشه هم به وطن خوب است هم به مردم ارزان است هم به دکانه که تو دکان به کلگی خوبه. بیا میرویز بسیار تشکر. خوشحالم است که سلام علیکم صبح بخیر. میرویز جان دیر رسید اما تو حمام کردگی اون کسایی که میگه که بیادر اینی بیادر اصلی ماست دیگه. خب به شک حالا یک چیز دیگه است تو هم شریک هستی اینجا؟ ما فیصدی شریک هستیم. فیصدی کم زیاد؟ کم است. همین شریک خوب میبینم. چرا نمیبینی؟ شریک که بیادر باشه خوب میبینیش. بیادر اصلی. اصلی نیست خب بیادر اصلی واره است. به شک. خب یک محبت از مدید ما احساس داده مقابل از این جمعتان همیشه جمع باشه. خیر سلامت باشین. همین که شما خوش باشین ما هم که ما کمرک میم خوش میریم. خیر سلامت. یگان گپکای خوب زده ما تو نه؟ خوب بود. با فایده کلگی ماست. چای میخورید حفیظ جان تو سرفراز باشین. اگر گپ امر خدمت نباشه ما سامان خدا باشه دکاندارم اونجا منطقه تشکیل ببینید. سلام سید. صحت شما؟ خوب هستین؟ سلامت هستین؟ فامیلا ما خوب است. قربانتان. پایین بگیرید استکتون راحت. خوب هستین؟ سلامت هستین؟ خب هرچی از جانب الله است. اگر سر جزئیاتش برم اجازه باشه که خیرت که چی شده چطور چرا به این وضعیت ما فقط تقریبا 3 سال میشه اما تو شده. خب 3 سال؟ 30 سال. خب اما تو یک بارگی؟ خب هیچ پیدا نکردین؟ خب خیر باشه. کجا زندگی میکنی؟ از روزگار از کار؟ از شکر است سرکسی. خب دقیقی میاری نگان چه کار میبرین؟ دکان دارم. دکان دارین؟ 30 سالی. اوه یعنی از است. بیشک 1 سال میگم. تصویرش میگیرن. یعنی میگم که در این وضعیت کار میکنین؟ 1000 بار شکر. چرا؟ آفرین نعمت و غیرتتان. بچه‌ها نیستن؟ هست بچه‌ها. خب
خب حتما خود خواستی کار کنی، اگه نه خب من فکر نمیکنم بچه ها بانه به کار کردن. تقریبا 30 سال میشه کسبم است. 30 سال. 30 سال از پیش از این هم که به این وضعیت میشدی امی کار بوده. بیکار. خب باز به یک بارگی تو شد و باز هم کار ادامه داد. خودت برای بسیاری ها الگو هستی امیاله. یک تعداد کسا با جان و جور و با جوانی قرار خواه گدایگری میکنه. ولی خودت با آن هم که مشکل داری همی که گونه شکر نفس میکشی چشمت میبینه ها. این بسیار گپ کلان است. من وقت میگم که همی ما از یک ناخون خودم که به شوا و روزات دعا کنیم، نماز بخوانیم، شکرش به جای بریم کم است. این از تن از یک این دیگه اعضای بدن ما گدایی میکنم. هزار بار شکر از خدای راضی است. قربان محبتان پیام گپ گفتنی که امروز تلویزیون آریانا در خدمتتان است. ما بسیار خوش شدیم که امروز ما مصاحبه کردیم. قربانتان شما اینجا آمدین. وظیفه ماست. خدا نگیره شما با عزت. یک دکان بردم خوب یک کباب بیارم بشین یک جای بخوریم. همین گپای کباب هم بود، قابلی هم بود، کل یعنی چیز. میشینیم سرفراز باش. با خدای خوشحال شدم. راستی با عزت باش. با عزت باش. قربان محبت. خوش باشید. آدم با غیرت است. کامگار سرفراز سر بلند باشید. ما برنامه همیشه تقسیم میکنیم. قربانتان وقت خوش داشته باشید. کاکا سکندر. کاکا سکندر چیه آدم قهرمانه. خب باز شما بگین یگان چیز در پایین. همین لالا یک کمک فرستاد چه خیره. نام تو بگو برامون. سلام حافظ جان، خوب هستی؟ بخیر سر تو. سهراب باشنده کابل. بیشکت است. سهراب جان اینمی ما که کامرا در خدمت است بیاره. میگه ریشه ما در خاک گلدان کسی نیست، هرچی داریم از خود خدای ماست. تشکر. برو قربان سرت شم. قربانه. خوشحال شدم. بخیر باشی. خب تو بیا اینجا یک کس مرا بسیار زیاد به تشویش ساخت. اکشای بیا. چطور هستی؟ والا شکر است بیادر. تو چطور هستی؟ جانک جور است. شکر است پس. نام چی است؟ نجیب الله ناصری. نجیب الله ناصری. خب نجیب الله ناصری مشهور به چی؟ مشهور په اکشای او په شاروخ خان. مشهور به اکشای و شاروخ خان؟ آره چرا یک تا از وطن خود ما را؟ مردم زیاد اکشای صدایش میکنن، اکشای کمار. خب اکشای کمار. میزنه تامی. تو را چی صدا میکنن؟ مرا ابوبکر. ابوبکر؟ بیشک تو کدام لقب نداری؟ نه. با آن یک لقب. گمش کار چی میکنی یک لقب با؟ نمیمانی؟ خب کدید. باش که با سیستم خودش کارش کرده. خب اکشای جان یک چیز دیگه بیادر. حالا مرا تو بسیار جگر خون ساختی. اینمی بچه گفت اینجا یک دانه پایه سیمیتی است. گوفیدم پایه چی میکنه؟ هر روز تا دو بایشه و صبح میزنن تا دو بایشه و میزنن. مشت و لغت؟ تنها مشت؟ مشت لغت هر چی. خب او بیادر حالا تو دی دستار اوگار نکنی این کدام تو جای است؟ تو بیا تو سپره. مرا بسیار زیاد جگر خون ساخت. باش که لگمی با کدام نظر خوب دارم بتون برش. خوب داره جای سعی کنه. کامرا سعی کن. سیا کدای مشت و لغت میزنه. ولی نمیره این که دستای خود سیا کده. او والا سر لاسونه و دست. خب حالا چرا مثلا در اینجا میخوایی بود؟ چرا از او زمزک در کلاب نمیری ورزش نمیکنی؟ والا زمزک خوب پوس است. لکه انسان واری تو بزنیم پیش میره این نمیره. این پدیم نمیره سی دوستای تا یا میده میکنه یا ایرا میده میکنه. خما تو میزنم سی کم زره نده. زوری ما دوستای ما کم زره کوی شد. این پیش نره این کم زره نده دوکه اوگار شوه این خودش چشم میگیره. حالا هدف تویست که دستایت قوی شوه. قوی شوه. حالا خویره در کلاب قوی بساز دیگه در سمت چی قوی میشه؟ والا در سمت قوی میشه. نمو سمت ما کم زره تجربه کردیم. نمو 1-2 سال زدیم کم زره والا. حالا چقدر وقت است که مشت میزنی در سمت؟
در 2 سال میشه. بله از خدای این دستا را اوگار نکردی استخوان این کلش اوگار کردم پاس جور شد. 3 دفعه دست میده کرد بازم میزنه کات پای میزنه دستش که اوگار شد باز دست که خلاص دستای تو کدام تکلیف نداره هیچ چیز تکلیف نداره صرف ضعیف از میگی خالی ضعیف است. او آدم پیش دکتر برو نزن که دست اوگار میشه والا مردم خو زیاد کلاب میره ما اینجا کلاب جور کردیم ما خودم واسطه جور میشم بازم زنده باشی. مقصد ما بیادری برات میگم اینجا دستکای تو اوگار میشه در کلاب برو ورزش کن نکوی کار اما تو میکنم باز ادامه میتی این مش زده میری دمی سمت نه یگان وقت یگان وقت دیگه از یاد نکه دستکای تو اوگار صحیح است بازم زنده باش خفه نشی از ما نه کار شخصی دست ولی گپ نیست ما میفهمم اندیوالی مالی ما میفهمم حالا در خانه شیشه و دروازه و یار میده نکنی که تو دای سمت در بیادره خرم آس کم زرازی میکن غصم بیای علمون میده میکنم خونه میمان والا جور نامده ما تو با امان خدا بازم زنده با امان خدا بخیر باشی بسیار تشکر اینه لالایتم چقدر خوب گم میزد ولی هر کس یک عالم داره یک دنیا داره چی بگویم وقت ما تمام است خب فرصت تمام است من باید خداحافظی بکنم این بود گزارش ویژه 6 صبح ما از سرک سیوم کارت نو یا کارت نو بوده کمی و کاستی رو بزرگواریتان ببخشین این که چی بود در گزارش دیگه دیدین تا فردا و یک بخش دیگه از کابل خدا حافظ طرف دستایتان بلند کنین کابل